اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. یکی از چیزهایی که در فتنه های آخر الزمان ما باید طرفش توجه بدی او که زود باید فیصله کنی، سریع باید مو شما فیصله کنی، باید مو جبهه حق را باید پیدا کنی. دیگه تایم نمونه برای انسان ها. در صدر اسلام در زمان امام حسین علیه السلام بسیاری از افرادها امروز سباکت و امام حسین را کمک نکرد و ما دیدی که مانند سلیمان ابن سورد خزائی ولی انسان ها گفت امام در پشت دروازه های کوفه رسیده در کربلا، تو بیا ایرا کمک کو. او گفت خب موری کم زره پسپسی کرد. یک زمانی متوجه شد که سراب نیزه ها اشته شد و وارد کوفه شد و از او بعد امی سلیمان ابن سورد خزائی تحریک توابین شروع کرد و به شهادت رسید. این شهادت ازی که شهادت فضیل و شهادت حبیب بن مظاهر ولی انسان ها، شهادت حور ولی انسان ها فرق مونه. السابقون السابقون اولئک المقربون. قرآن میگه که تو کسی که نزدیک به خدا هسته او سبقت میگیره. در آخر زمان هم میه. امروز سبا باید نکریم از زانیمان بنده خدا آمد خدمت امام علی علیه السلام و امام علی شروع گفت که جنگ صفین شروع شده، باید انت کنی فلان. تو بیایی که پس کرد. یک زمانی متوجه شد که جنگ ده حکمین رسید، جنگ نرسید. ده جنگ آمد گفت که مولا چی شد؟ گفت دیر رسیدی. لذا عزیزانی من، جوانهای عزیز، در آخر الزمان قبل از ظهور منافقا از مؤمنین جدا میشن. ما باید تصمیم بگیریم، ما باید فیصله کنیم که در کدام جبهه ما قرار میگیریم. ما باید ایرا قطعی طور پر قطعی یعنی 100% ما باید از این نکته برسیم که جبهه باطل کجای، جبهه حق کجاست. در وسط مسد انجینیه دیگه، اینجا در وسط قرار بگیری که ایلا بوری که یا ایلا بوری. باید بسیار دقت کنی، باید بسیار توجه بدی. اگر تو ایرا ایمان داری که ما در آخر زمان قرار داریم، پس باید بیدار باشیم و حالات را باید مد نظر بگیریم، گواها را باید گوش کنیم، تفکر کنیم و فکر کنیم و محاسبه نفس کنیم که ما در کجا قرار گرفتم، جبهه حق کجایا و جبهه باطل کجایا. لذا یکی از چیزهایی که در آخر زمان ما باید طرفش توجه بدی او ایه که باید توجه کنی که فرصت نیست دیگه. باید یک فیصله قطعی باید انجام بدی. والسلام علیکم و رحمت الله و برکاته.